بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در نشست گذشته در مورد یکی دیگر از نشانه های نبوت پیامبر علیه السلام مسائلی به سمع حضور شما سروران گرامی رسانده شد. بحثی داشتیم در مورد این که پیامبر علیه السلام در یک روایت صحیحی از او ثابت شده است که فرمایش دادند ای نمازگزاران، یعنی اینکه مأمومین، افرادی که پشت سر خود به عنوان مأموم و به عنوان کسی که الان نمازگزار می باشد، اونها را مورد خطاب قرار داده است که حرکات شما، سکنات شما، رکوع و سجود شما مشاهده می کنم و اونها را پند و موعظه و نصیحت داشته که در رکوع و سجود از امام سبقت نگیرید. و اینجاست که در این مورد به طور کافی مسائلی عنوان شد. به اینجا رسیدیم برای این که در مورد علم غیب هم مسائلی به سمع و حضور شما سروران گرامی داشته باشیم. در نهایت نشست گذشته عنوان شد و عرض شد برای این که علم غیب مختص الله ذوالجلال می باشد، چرا که الله باری تعالی در قرآن کریم در چندین آیه در مورد علم غیب سخن دارند. آیات فراوانی در قرآن کریم داریم برای اینکه الله ذوالجلال علم غیب فقط به خودش اختصاص داده است و تأکید الله ذوالجلال در قرآن کریم برای عموم بشریت این است که تنها کسی که به علم غیب احاطه دارد الله ذوالجلال لا غیر. حتی افرادی که الله عزوجل اونها را به عنوان سفیر خودش، به عنوان پیغمبر خودش، به عنوان فرستاده خودش برای راهنمایی و هدایت بشر اختیار و انتخاب و اصطفا نموده است، حتی این افراد به علم غیب احاطه ندارند. و این در آیات زیادی در قرآن کریم ثابت شده است. از جمله این آیات الله ذوالجلال می‌فرمایند قل لا يعلم من في السماوات والارض الغیب الا الله. الا الله تأکید است. قل لا يعلم، بگو ای محمد، ای بنده من، هیچ احدی به علم غیب احاطه ندارد. تمام این مخلوقاتی که در آسمان ها و زمین ها می باشند، تمام این موجوداتی که بر روی این کره خاکی زندگی می کنند، بر این زمین زندگی می کنند و اون چه در آسمان می باشد، هیچ کس علم غیب ندارد. قل لا يعلم من في السماوات والارض الغیب الا الله. تنها الله ذوالجلال است که فقط به علم غیب احاطه دارد. و در آیه دیگری باز هم الله ذوالجلال چنین می‌فرمایند قل لا اقول لكم عندي خزائن الله. و این تأکید دیگری است که الله ذوالجلال به بنده خودش، به فرستاده خودش می‌فرمایند که به اونها این را بگو، اونها را آگاه ساز. در وهله اول بگو به اونها قل لا اقول لكم عندي خزائن الله ولا اعلم الغیب ولا اقول لكم اني ملك ان اتبع الا ما یوحى الی. من پیامبر که الان در میان شما هستم، من مأموریتی دارم از جانب خالق خودم
به این مأموریت مکلف شدم شرعاً، فرستاده شدم تا اینکه یک راهنمای خوبی، مرشد خوبی باشم برای شما. فرستاده شدم تا اینکه برای شما در واقع حق را از باطل مشخص کنم و فرستاده شدم تا اینکه ایمان و تقوا و عدالت و اون چیزی که صلاح بشریت می باشم برای شما روشن کنم. فرستاده شدم تا اینکه اون چیزی که شما را به سمت و سوی شرکیات و خرافات و بدعت ها و جهل و تاریکی ها می رساند بر حذر دارم. فرستاده شدم تا اینکه شما راهنمایی کنم که این بت پرستی لایق و شایسته نیست که یک بشر خالق خودش، خدای خودش، آفریدگار خودش که اون را خلق نموده، اون را آفریده، ترک و رها کند، برای او سجده نکند و بیاید برای به سمت و سوی بت پرستی و برای بت‌های مختلفی سجده کند، با آنها راز و نیاز کند، حاجت و نیاز خودش از این بت‌ها بخواهد. پس اینجاست که الله ذوالجلال پیامبر علیه السلام ارسال نموده است تا اینکه بشریت راهنمایی و ارشاد کند، بشریت از ضلالت و گمراهی و تاریکی نجات دهد. و این در واقع همین امر راهنمایی و ارشاد امری است و چیزی است که تمام پیامبران به اون مسلح بودند. در طول قرنهای متمادی الله ذوالجلال افرادی به عنوان پیامبر از طرف خودش برای اقوام مختلف به عنوان راهنما و مرشد ارسال فرموده تا از یک طرف بشریت راهنمایی کنند، ارشاد کنند به خوبی ها، به خصال خوب، به صفات خوب، به زیبایی ها دعوت کنند و از صفات و خصال بد و از زشتی ها پرهیز کنند. تمام پیامبران علیهم السلام به این مأموریت و به این امر مهم مکلف شدند و از طرف دیگر اتمام حجتی باشد بر بشریت که فردای روز قیامت هیچ بشری ادعا نکند که مرشد و راهنمایی نداشتم، که من به این قضایا جاهل بودم. پس اینجاست که الله ذوالجلال اتمام حجت داشتن بر بشریت، بر بندگان خودش که ای بندگان، من شما را آفریدم و شما را هم بیهوده و عبث نیافریدم و شما را هم بیهوده ترک و رها نکردم، بلکه برای شما هم از میان خودتان افرادی مبعوث کردم، افرادی فرستادم تا اینکه شما را راهنمایی کنند و به شما بگویند که این عمل زشتی است که شما را به شقاوت میرساند و این عمل زیبایی است که شما را به خوشبختی میرساند. و اینجاست که الله ذوالجلال در طول تاریخ بشریت پیامبرانی به لطف و کرم خودش برای راهنمایی و هدایت بشر ارسال نموده است و در رأس بشریت و در رأس پیامبران و در رأس پیامبران اولوالعزم و آخرین فرستاده رسول الله علیه السلام می باشد. حال الله ذوالجلال به پیغمبرش
چنین دستور میدهد که به اونها بگو، به این مردم و به این ملت این را بگو که قل لا اقول لكم عندي خزائن الله، من در واقع به گنجینه های خدا احاطه ندارم، مالک این گنجینه ها نیستم، من یک شخصی همچون شما هستم، ولی الله ذوالجلال مرا به پیامبری مبعوث کرده، مرا مکلف نموده، مرا اختیار و اصطفا نموده که شما ای مردم ای ملت راهنمایی و ارشاد کنم. بعد میفرمایند و به اونها بگو ولا اعلم الغیب، و بدانید که من علم غیب ندارم. و اینجاست که الله عزوجل به پیغمبر خودش فرمان میدهد که ای بنده من به مردم بگو که بدانید که من درست است که پیامبرم و شما را دارم راهنمایی و ارشاد میکنم و معجزات زیادی هم دارم، نشانهای نبوت زیادی هم برای من ثابت است، اما بدانید علم غیب ندارم. چرا که عرض شد در نشست گذشته بر این که علم غیب مختص الله ذوالجلال و هیچ احدی به علم غیب احاطه ندارد. ولا اعلم الغیب ولا اقول لكم اینی ملک، و بدانید من هم ضمن این که به گنجینه های مختلفی احاطه ندارم، مالک گنجینه هایی نیستم، علم غیب ندارم، و بدانید که من هم از جمله فرشتگان هم نیستم، فرشته نیستم، من بشری هستم همچون شما و الله عزوجل مرا فرستاده تا اینکه در بین شما، چرا که الله ذوالجلال از میان خود مردم افرادی برای راهنمایی و هدایت اونها به لطف و کرمش ارسال می‌فرمایند. و اینجاست که پیامبر علیه الصلاة والسلام باز هم خطابش به مردم این است که ولا اقول لكم اینی ملک، و من هم فرشته نیستم. بعد ان اتبع الا ما یوحى الی، من تابع فرامین خالق خودم می باشم. یک پل ارتباطی وحی بین من پیامبر و بین خالقم الله عزوجل ارتباط است. این پل ارتباطی وحی که توسط فرشته وحی پیغام الهی به من میرسد، ان اتبع الا ما یوحى الی، حال هرچی که الله عزوجل به من پیغام میدهد، دستور میدهد، فرمایش میدهد، من تابع اون هستم. پس توجه فرمایید، این آیه کریمه و دیگر آیات این پیغام مهمی دارند بر این که پیامبران علم غیب ندارند، بر این که اشرف پیامبران پیامبرمان علیه الصلاة والسلام باز هم علم غیب ندارند. و در این آیه و دیگر آیات ثابت می شود که هیچ احدی به علم غیب احاطه ندارد. همچنین در آیه دیگری الله ذوالجلال می فرمایند عالم الغیب فلا یظهر علی غیبه احدا الا من ارتضى من رسول. باز هم در این آیه تأکید است بر این که عالم الغیب فلا یظهر علی غیبه احدا، یعنی این که الله ذوالجلال عالم الغیب است، علم غیب دارد، به علم غیب احاطه دارد و هیچ احدی هم به علم غیب مسلح نمی باشد. در نهایت این آیه کریمه الله ذوالجلال می فرماید الا من ارتضى من رسول، حال الله عزوجل همونطوری که عرض شد
علم غیب مختص اوست، لیکن به اذن الله ذوالجلال، به اذن آفریدگار عالم، خود الله ذوالجلال گاه وقتی از پیغمبران خودش به یک سری از امور غیبی مطلع می کند. پیامبران خودش را به یک سری از امور غیبی آگاه می سازد. یعنی اینکه یک امر غیبی است و همانطوری که عرض شد بشر به علم غیب احاطه ندارد، پیغمبر هم علم غیب ندارد، اما اینجاست که مشاهده میکنیم همین امر غیبی الان پیامبر علیه السلام در مورد اون مثلا سخنی میفرمایند. چگونه این امر حاصل می شود؟ این وحی است که از جانب الله واحد عزوجل به پیغمبر خودش می باشد. یعنی این که الان خود پیامبر به همین علم غیب احاطه ندارد، علم غیب ندارد، اما اینجاست که خود الله واحد عزوجل توسط فرشته وحی پیغمبرش از یک امری مطلع می سازد، آگاه می کند. به عنوان مثال در یکی از غزوه ها پیامبر علیه السلام که یک زن یهودی برای او گوشت مسمومی زهرآلودی برای پیامبر علیه السلام تقدیم کردند و اینجاست که توسط فرشته وحی پیامبر علیه السلام مطلع شد که این گوشت مسمومی است. توجه فرمایید. حال در زمینهای مختلف، در جاهای مختلف همین قضیه ثابت شده است که گاهی یا این که توسط فرشته وحی پیامبر علیه السلام مطلع میشد و یا این که خود اون شی، خود اون جماد و یا نبات و یا انسان و یا هر چیز شیئی که باشد خود اون به نطق در می آمد و با پیامبر علیه السلام وارد سخن و گفتگو می شد. پس اینجاست که در نهایت امر عرض می کنم برای این که هیچ احدی از بشریت به علم غیب احاطه ندارد، اما جاهایی ثابت شده است که الله ذوالجلال بعضی از پیامبران خودش به یک سری از امور غیبی اونها را آگاه و مطلع می سازد. باز هم وقتمان طبق روال معمول به پایان رسید. اجازه فرمایید همین مبحث به نشست آینده واگذار کنیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.